این بوته خیار است. قبل از اینکه کار رو شروع بکنم باید یه توصیه خدمتتون عرض کنم. همینطوری که میدونید الان ساعت غروبه و اینجا تو منطقه‌ای که ما هستیم زود شبنم روی گیاه میشینه و صبح ها هم شبنم وقتی میایم توی باغ روی گیاه هست. ما تا وقتی که این شبنم روی گیاه هست اگر بخوایم خاکش رو دستکاری بکنیم، گل بذاریم پای بوته، محصولی که بهمون میده محصولش تلخ میشه، خیارش تلخ میشه. اگر در گذشته چنین مشکلی برای خیارتون به وجود اومده، دلیلش همینه که شما تو ساعتی که این شبنم داشته اینو دستکاری کردی. هر گونه دستکاری توی این ساعتایی که بوته ها شبنم دارن ممنوع است و شما باید از این کار خودداری بکنید. ولی برای هندوانه و کدو خیلی مانعی نداره، اما اگر نکنید این کارو بهتره صبر بکنید صبح این شبنم از بین بره، بعد شما بیاید شروع بکنید اینا رو، این کاری که بهتون میگم رو انجام بدید. سلام و درود به همراهان عزیز کانال، علاقمندان به کشاورزی و باغبانی. توی این برنامه که یکی از مهمترین ویدیوهای کانال هست میخوام بهتون نشون بدم و توضیح بدم بوته‌های جوان محصولات جالیزی و سیفیجات بعد اینکه جاشون سفت شد و شروع کردن به رشد کردن باید ما چه کاری انجام بدیم رشدشون تسریع بشه تا بوته بتونه کامل رشد بکنه. ممکنه شما تو باغچه‌تون یا توی گلدون اگه خیار، گوجه چیزی کاشته باشید دیدید بوته هنوز کوچیکه اما گل داده و اون بوته‌ای که کوچیکه و خودشو پر نکرده شروع به گل دادن بکنه هرگز به نتیجه نمیرسه. شاید 2 تا دونه میوه به شما بده اما اون میوه دادنش، اون محصول دادنش به درد نمیخوره. یک حرکتی باید انجام بدید بدون هزینه، اصلا هزینه نداره، باید کارهای تقویتی انجام بدیم بعداً براش. ولی این ماجرا که بوته کوچیک چرا گل داده و زرد شده ضعیف شده این اصلا هیچ ربطی به خاک و به بیماری و به اینا نداره. خیارا رو این کار اگه انجام میدید از ساعت 10 صبح به بعد. این همون بوته‌ای هست که تو هفته گذشته به خاطر بارونی که اومده بود برگاش قارچ زده بود و پژمرده شده بود. بعد اون موادی که باهاش اینو ضدعفونی کردیم، خاک رو ضدعفونی کردیم، میبینید که برگای جدید زده و در حال رشد هستن و چی از این بهتر. این بوته ها یه خورده ضعیف شد، استوب کرد، ولی حالا مجددا اینا دارن رشد میکنن. اینجا هم به همون ترتیب مشاهده میکنید اون برگای کوچیکش زرده ولی خود گیاه به خاطر محلول پاشی که کردیم ویدیوش تو کانال هست، من لینکشو میذارم این بالا، اون اگه ندیدید برید ببینید. حالا اینجا شما میبینید این خاک روش سفت شده، بسته شده، این خود خاک کاملا سبز شده، روش مواد مغذی توش داره، فراوونم داره، اما به خاطر این سفت شدن خاک که توی جایی ترک هم خورده، مشاهده کنید اینجا هم ترک خورده. این لایه سبزی که روی خاک هست این به خاطر کود دامی و مواد معدنی که به عنوان کود استفاده کردیم که لفظ کود شیمیایی داره، اونا بعد بارون شدید یا آبیاری شدید اون خیس شدن خاک باعث میشه به این شکل یا حالت کپک زدگی داره. خب و این خاک هم بسته شده اما بوته هنوز ضعیفه. این بوته‌ای که بغلش هست یه خورده بزرگتره. اون روزی که من داشتم اینو معلول پاشی میکردم، قارچکش میدادم، یه خورده اطرافش رو دستکاری کرده بودم، این بزرگتر از اونای دیگه شد. اینا بیمار بودن، اون سالم بود. اینایی که بیمار بودن بعد اینکه پودر کاربندازیم رو براشون استفاده کردیم
اینا از بیماری رد شدن و دارن برگهای جدید میزنن و کاملا سبزن، اما ساقه نشون میده اینا ضعیفن. علف تراشی رو و زیر و رو کردن خاک رو برای تمام زمین باید انجام بشه و این کار اصلا ربطی به علف نداره. بعد اینکه هر باری که آبیاری بکنید بدون استثنا این خاک سفت میشه، خودشو میگیره، میبنده و ترک میخوره. ما با این حرکتی که انجام میدیم این خاک رو وقتی که شل میکنیم گیاه میتونه راحت ریشه هاش حرکت بکنه و رشد بکنه. دنیای کود و مواد تقویتی رو اگر به این گیاه بدید هیچ تأثیری به حالش که نداره و 100% گیاه رو بیشتر مریض میکنه. گیاه شما رو در ابتدا باید شما براش محیطی رو مشخص بکنید، در واقع محیطی رو فراهم بکنی تا بتونه ریشه ها رو گسترش بده. سبز بودن رنگ این برگ ها به ما نشون میده خاک قویه، اما لاغر بودن و باریک بودن این ساقه ها به ما میگه که این زمین سفته. خب شروع کنید به این ترتیب. نیاز نیست خیلی عمیق هم باشه، به همین اندازه 15-20 سانتی که کجبیل شما میره توی زمین این کار رو انجام بدید. خیلی به خود گیاه دست نزنید. خاک رو نرم کنید، بذارید پای گیاه. اگر روشمون مجبور میشید اینو تکون بدید. با سنپاش اینو بشورید اگه برگاش خاکی شد. غروب این کار انجام بدید. بعد اینکه زیر رو کردن خاک رو تموم کردید، به همین ترتیب علف ها رو بردارید. اگه چیز خشکی اینجا هست اونا رو بردارید. عامل قارچ و بیماری رو از بغل گیاه دور کنید. اون روزی که خاک رو زیر رو کردیم علف ها و ریشه ها رو همینجا دفن کردیم. توی این مدت خیلی هاش پوسیده شد. اونی که پوسیده شد، اونی که زیر خاکه رو کار نداریم، اونی که روی خاکه ما میبینیم مثل اینا رو بردارید تا همین فاصله 20-25 سانت رو بردارید. بعد اون دیگه خیلی مهم نیست. یا شما حتی اگه توی گلدون هم باشه این کار رو براش انجام بدید. توی گلدون دیگه این زیر رو کردن رو یه خورده کمتر انجام بدید، اما خاک و سله شکنی بکنید و مجددا 1-2 مشت خاک جدید بغل گیاه بذارید. از یه گلدون دیگه از بیرون بیارید به گلدون اضافه کنید. با این کاری که انجام میدیم ما همین ریشه های قدیمی و هم ریشه های جدید رو هدایت میکنیم به قسمت پایینتر خاک و دیرتر گیاه ما دچار بیماری هایی که رو سطح خاک وجود داره و خشکی میشه. هر کاری بکنید این خاک تو روزهای آینده تو تابستون هم گرم میشه به خاطر آفتاب و هم خشک میشه. اگر هیچ این کار انجام ندید ریشه هایی که سطح خاک هستن باعث میشن سر زور این خیارا پژمرده میشن، هندوانه ها پژمرده میشن. با اینکه گیاه شاداب و سرحاله شما میای میبینی سر زور اینا غش کرده رو زمین، غروب باز دوباره زنده میشه. این کاری که بکنید دیگه گیاهتون هم روی زمین غش نمیکنه. فقط توی این مرحله نیاز هست که ما با دست این اطرافش رو تمیز کنیم. بعد که گیاه به مرور رشد میکنه، حرکت میکنه، ما دیگه اصلا دست به خاک نمیزنیم. همونطوری گیاه میاد 10 سانت میاد جلوتر، ما میایم 10 سانت جلوترش رو باز تمیز میکنیم. این کار رو اینقدر ادامه میدیم تا گیاه کل سطح خاک رو پر بکنه و این کارمون چند تا مزیت داره. ما هر چقدر از این کاری که انجام میدیم تعریف بکنم بازم کمه. این کار مورچه ها و حشراتی که توی خاک هستن و لونشون رو خراب میکنه، اونا رو فراری میده.
اگه مورچه نباشه، شته نباشه، ما مجبور نیستیم از حشره کش استفاده بکنیم. با این کاری که انجام میدیم خاک تنفس میکنه و قارچ کمتری میزنه. خب این کار حتما انجام بدید. تا قبل اینکه این کار انجام بدید هیچ کودی اضافه نکنید. و یه خبر دیگه، یه ماجرای دیگه، از اونجایی که میدونم همه این ویدیو رو میبینید، من یه برنامه جدید دارم برای ویدیوها. تا به حال من استفاده کردن از جوش شیرین و شیر و این چیزای خونگی و من در آوردی که خیلی هم طرفدار پیدا کرده رو میگفتم انجام ندید، به هیچ عنوان انجام ندید. هنوزم من خودم بر این اعتقادم که این همه سال علم پیشرفت نکرده که ما دنده عقب برگردیم بریم از نو چرخ و اختراع بکنیم. اما با این حال برای خودم علامت سوال شده. میخوام این کار رو امتحان بکنم. از روزهای آینده هر کدوم از اون روش ها رو تو گیاهای مختلف انجام میدم و بازخوردش و نتیجه کار رو با شما به اشتراک میگذارم. اینم یه تجربه جدیدی میشه برای اینکه ما بفهمیم واقعا زردچوبه میتونه آفت رو دفع بکنه یا شیر میتونه آفت رو دفع بکنه. مثلا یکی اخیراً اومده بود، الان کامنتش اینجا میذارم، برام نوشته بود که من از اینا استفاده کردم، شیر رو چون که حشرات آنزیم هضم کردن شیر ندارن توی معدهشون، وقتی که شیر میریزی اونا دیگه به گیاه نزدیک نمیشن. این درختی که 3 متره یه لیوان شیر اون پایین میریزی، اون حشرات اون شیر رو میفهمن دیگه اون بالا هم نمیرن چون نمیتونن هضم بکنن. اصلا حشرات میفهمن شیر اونجای و نمیشه هضم کرد، ولی سمو نمیفهمن که اگه سمو بخورن میمیرن. این برای منم سوال شد. سواله، ندانستن عیب نیست که ما هم امتحان میکنیم میبینیم واقعا اثر داره، حشرات میفهمن ندنبه. خب ممنونم که تا اینجای کار همراه من بودید. اون حرکتی که اول فیلم گفتم خیلی مهمه، حتما اینو انجام بدید. خاک و سله شکنی بکنید. گیاهاتون نیاز به هیچ نوع کودی فعلا ندارن. اگه با روشی که من کاشتم بذر رو شما با اون روش کاشتید هنوز کودی نمیخواد. اگه با اون روش نکاشتید و کود اصلا نزدید، اینجای کار باید شما یه خورده کودم اضافه بکنید، سله شکنی بکنید. تو ویدیوی من میگم چی کودی چجوری اضافه کنید. شب و روز ایام به کامتون باغ پربرکتی داشته باشید.